بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، بینندگان عزیز ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه حقیقت جن در خدمت شما هستم. چنان که همه ما میدانیم شیطان مخلوقی قبیح و بدشکل و بدترکیب است و این در ذهن هر انسانی این گونه تصور میشه و خداوند ثمره درخت زقوم رو که در جهنم میروید رو خداوند تشبیه کرده به سر شیاطین، به خاطر همون قبیح بودن شکل و صوره اون. خداوند درباره شجره زقوم میفرمه انها شجره تخرج فی اصل الجحیم طلعها کانه رؤوس الشیاطین. این در سوره صافات هست. انها شجره تخرج فی اصل الجحیم. در مورد شجره زقوم میگه که شجره زقوم درختی است که در اصل جهنم میروید، در خود جهنم میروید. طلعها کانه رؤوس. ثمره درخت زقوم همانند سر شیاطین هست. همانند سر شیاطین هست. و شجره زقوم بدترین خوراک است. خوراک گناهکاران هست. خوراک جهنمیان هست. در جهنم جهنمیان از درخت زقوم میخورند. وقتی که جهنمیان این درخت رو میخورند یا ثمره این درخت رو میخورند، خداوند میفرماید ان شجره الزقوم طعام الاثیم کالمهل یغلی فی البطون. مثل آب جوش توی شکم جوش میخوره. کغلی الحمیم. در بین نصارا یا مسیحیان در قرون وسطا می بودن شیاطین رو به شکل انسان مثلا سیاهی که دارای ریش بزرگ و ابروهای پرپشت و زشتی و همچنین دهانی که وقتی فوت میکنه از اون آتش میاد بیرون و همچنین ناخنهای بسیار زشت و یک دم بسیار بدی و همچنین شاخهای زشتی برش قرار میدادن که قبح و زشتی مثلا شیطان رو به تصویر بکشونند. حالا در اسلام در احادیث ما داریم که شیطان قرن داره. حالا این قرن بینم آیا شاخ هست یا چیزی دیگری. در حدیث صحیح ما داریم که پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید که لا تحروا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها فانها تطلع بقرني الشیطان. میگه وقتی شما میخواید نماز بخونید سعی نکنید که هنگام طلوع آفتاب نماز بخونید یا هنگام غروب آفتاب، زیرا هنگام طلوع و غروب آفتاب یعنی آفتاب میان دو طرف سر شیطان طلوع میکنه یا غروب میکنه. قرنه شیطان یعنی جانب سرش، طرف سرش.
حالا بعضی میگن که نه شاخ داره، بعضی میگن نه شاخ نداره. مقصود از قرن شیطان همون جانب سرش هست. و در حدیث دیگری باز ما داریم که ابن عمر رضی الله عنهما میفرمایند که رسول الله فرمودند که اذا طلع حاجب الشمس فاخر الصلاه، میگه وقتی که آفتاب داره طلوع میکنه شما نمازتون رو به تأخیر بندازید تا اینکه آفتاب کاملا بیرون بیاد. و هرگاه که آفتاب غروب کرد باز نماز رو به تأخیر بندازید تا آفتاب کاملا غروب بکنه. میگه و منتظر این نباشید که نمازتون رو هنگام طلوع آفتاب یا هنگام غروب آفتاب بخونید، زیرا طلوع آفتاب و غروب آفتاب فانها تطلع بین قرنیش، زیرا آفتاب بین دو سر شیطان طلوع میکنه. و معنی اینه که اینجا مشرکین وقتی که آفتاب رو عبادت میکنن، یعنی طایفه ای از مشرکین بودن که آفتاب رو عبادت میکردن و سجده میکردن برای آفتاب و هنگام طلوع یا هنگام غروب میومدن برای آفتاب هنگام طلوعش و غروبش چی میکردن؟ سجده میکردن. و شیطان هم در همین هنگام میومد در همون جهه و در همون طرف که اون عبادت برای او باشه. ما مسلمانان در این دو وقت نهی شده ایم از نماز خواندن، یعنی در وقت طلوع آفتاب و وقت غروب آفتاب. و قول صحیح اینه که نمازی که سبب داشته باشه در این اوقات درست انسان بخونه، اما نمازی که بدون سبب باشه درست نیست. مثلا نفل مطلق درست نیست که انسان در این دو اوقات نماز بخونه. و در حدیث باز ما داریم که در مورد همون شاخ شیطان در بخاری از ابن عمر روایت شده که میگه رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم یشیر الی المشرق، میگه دیدم که رسول الله صلی الله علیه و سلم اشاره میکنه به مشرق و فرمودند که ها ان الفتنه ها هنا، فتنه اینجاست. ان الفتنه ها هنا، فتنه اینجاست. من حیث یطلع قرن الشمس، از جایی که یعنی طلوع میکنه شاخ شیطان یا قرن شیطان. و مقصود از حیث یطلع الشیطان یعنی همون جهت مشرق هست، چون فتنه از اونجا برمیخیزه در فردای قیامت، یعنی در آخر الزمان. حالا بعضیا موضوع بعد در مورد اینه که وقتی ما میگیم که جن از آتش آفریده شده، حالا میگن که اگر جن از آتش آفریده شده پس چگونه کفار جنیان به وسیله آتش عذاب داده میشند؟ و این سوال بسیاری است که بسیاری از این سوالات میکنند و اگر انسان کمی تفکر بکنه و میدونه که مثلا انسان از خاک آفریده شده ولی انسان الان خاک نیست، بلکه اصلش فقط خاک بوده، اصلش. و جن هم همین گونه هست، اصلش از آتش بوده ولی الان آتش نیست. و ادله زیادی هم بر این هست. ما روایتی داریم که نسائی روایت کرده به اسناد صحیح که بر از عایشه رضی الله عنها روایت شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز میخواند و شیطان اومد
جلو رسول الله صلی الله علیه وسلم فاخذه فصرعه فخنقه. میگه رسول الله اونو گرفت، با او درگیر شد و اونو حالت خفش کرد. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم حتی وجدت برد لسانه علی یدی، تا اینکه من سردی زبانش رو دستم احساس کردم. و از این حدیث ما میتونیم اینو استنباط بکنیم که جن الان آتش نیست، زیرا اگر اونگونه بود رسول الله صلی الله علیه وسلم هرگز سردی زبان شیطان رو احساس نمیکرد، بلکه باید احساس میکرد که دستش داره میسوزه. و همچنین گفته رسول الله صلی الله علیه وسلم که فرمودند ان عدو الله ابلیس جاء بشهاب من نار لیجعله فی وجهی. داستان دیگری میگه که دشمن خدا ابلیس شعله از آتش آورد، از آتش که بزنه به صورت من. حالا شاهد از این حدیث چیه؟ اینه که اگر شیطان بر همون آتش بودنش باقی بود دیگه نیازی نداشت که اینجا شعله آتش بگیره و به همراه خودش بیاره. و همچنین باز حدیث دیگری ما داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که ان الشیطان یجری من ابن آدم مجرى الدم. میگه شیطان در جسم انسان همانند خون چگونه در جسم انسان جریان داره، شیطان هم همینگونه در جسم انسان جریان داره، مثل خونی که در رگت هست جریان داره. حالا اگر همون خلقتش که از آتش باشه بر همون آتش بودنش باقی مونده بود، پس باید اون شخص بسوزه، نابود بشه. حالا اگر کسی بگه که اینجا مقصود از این حدیث وسوسه شیطان هست، علمای اصول میگن که هرگز درست نیست که انسان سخن رو از اون اصلش صرف بکنه، از ظاهرش صرف بکنه، مگر اینکه یه قرینه‌ای باشه و اینجا مثلا قرینه‌ای نداریم. و همچنین حالا اگر ما بخوایم باز دوباره دلیلی دیگری بیاریم، انسان خلقتش از چی؟ از خاک. و خیلی هم میشه که به وسیله همون خاک چی؟ عذاب داده بشه. مثلا شما یه تکه خاک بگیرید با آب مخلوط کنید، سفت که شد بزنید به انسان، آیا دردش میاد یا نمیاد؟ میاد. خب خلقتش از همون خاک هم بوده، ولی با همون خاک چیه؟ اذیت آزار میشه. مسئله بعد اینه که آیا ما انسان ها میتونیم که جن رو ببینیم؟ اصل در اینه که انسان نمیتونه جن رو ببینه و به همین خاطر که خداوند میفرماند که انه یراکم هو و قبیله من حیث لا ترونهم. میگه شیطان شما رو میبینه، هو و قبیله، و یعنی شیطان و قبیلهش میتونن شما رو ببینن ولی شما نمیتونید اونها رو ببینید. پس ابلیس و اعوانش و لشکریانش میتونن ما رو ببینن ولی ما اونها رو نمیتونیم ببینیم. و این دلیل بر اینه که انسان نمیتونه جن رو ببینه. اما ممکنه بعضی وقتا انسان بتونه، یعنی به شکلی در بیان که انسان بتونه اونها رو ببینه، نه ولی نه به شکل اصلی اونها، به اشکال دیگر. ولی رسول الله صلی الله علیه و سلم جن رو دیده و این ممکنه دلیل بر خصوصیت رسول الله باشه که رسول الله اونها رو دیده. و رسول الله صلی الله علیه و سلم خبر داده که
بعضی از حیوانات هستند که جن رو میبینند. در صحیحین از ابی هریره روایت شده که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که اذا سمعتم صیاح الدیکة فاسألوا الله من فضله فإنها رأت ملكا وإذا سمعتم نهيق الحمار فتعوذوا بالله من الشیطان فإنه رأى شیطانا. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند وقتی که شما صدای خروس رو میشنوید از فضل خداوند مسئلت بدارید و سوال بکنید از الله که بهش فضل و یعنی به شما فضل و رحمتش بده، زیرا این خروس فرشته ای رو دیده و داره صدا میکنه و میخونه. اما اگر شما صدای الاغ شنیدید پس به خداوند از شیطان، یعنی از شر شیطان به خداوند پناه ببرید. به خداوند پناه ببرید از شر شیطان، زیرا این حیوان یا این الاغ شیطانی رو دیده و به همین خاطر داره عرعر میکنه. و روایتی باز ما داریم از جابر ابن عبدالله که میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که اذا سمعتم نباح الكلاب و نهیق الحمیر فتعوذوا بالله فإنهن یرون ما لا ترون. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که هرگاه صدای او سگ شنیدید و صدای عرعر الاغ شنیدید به خداوند پناه ببرید از شر شیطان، زیرا اونها میبینند چیزی که شما نمیبینید، یعنی شیاطین رو میبینند. پس این حالا دلیل بر اینه که بعضی از حیوانات چیزهایی رو میبینند که ما نمیبینیم و این امر هم حالا امر عجیبی نیست که امروزه میبینیم که علم ثابت کرده که خیلی از کائنات هستند که اشیایی رو میبینن که ما نمیتونیم ببینیم. مثلا هدهد، پرنده هدهد میگه آب رو تو طبقات زمین میتونه ببینه، یا مثلا جغد میتونه توی تاریکی شب موش رو ببینه و اونو شکار بکنه. پس این عجیب نیست که خداوند به بعضی از اون حیوانات این قدرت رو بده که جنیان رو ببینن. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که بتونیم از این درس ها عبرت بگیریم و در راستای اون عقیده صحیح بتونیم استفاده بکنیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همیشه مزور به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.